با سلام و احترام خدمت همراهان خوب کانال نیایش. سال نو مبارک. امیدوارم که سال بسیار خوبی را همراه با سلامتی و شادی آغاز کنید. در ادامه به صلوات مخصوص ظهر هر روز ماه شعبان اشاره می کنیم. لطفاً تا پایان برنامه همراه ما باشید. صلوات مخصوص ظهر هر روز ماه شعبان. از صلوات در روایات به عنوان برترین اعمال یاد شده است که یکی از پرفضیلت ترین صلوات ها صلوات شعبانیه می باشد. صلوات مخصوص ایام ماه شعبان از امام سجاد علیه السلام. شعبان یکی از ماه‌های پرفضیلت قمری است که اعمال مخصوصی دارد. یکی از اعمال این ماه عزیز خواندن صلواتی است که به صلوات شعبانیه معروف می باشد. صلوات ماه مبارک شعبان که ائمه اطهار نیز تاکید زیادی به توجه به آن داشته‌اند، شامل برکات ماه و کارهایی که باید برای رسیدن به این برکات انجام دهیم می باشد. یکی از اعمال این ماه هم کثرت صلوات است و آغاز این دعا با صلوات هایی است که نشان دهنده توجه به شؤون نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ائمه معصومین علیه السلام می باشد. باطن صلوات تعظیم در برابر نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ائمه اطهار علیه السلام و شؤون ایشان است که این تعظیم طریق سجده در مقابل خداوند متعال می باشد. و جعل صلاتنا علیکم و ما خصنا به من ولایتکم طیبا لخلقنا و طهارتا لانفسنا و تزکیة لنا و کفارة لذنوبنا. اللهم صل علی محمد و آل محمد الفلک الجاریه فی الججه غامرة یأمن من رکبها و یغرق من ترکها. چرا دعاها با صلوات آغاز شده است؟ 1. صلوات برترین اعمال است و اظهار ارادت و محبت به ساحت پیامبر و اهل بیت ایشان و نشانه محبت به حبیب خداست که موجب تقرب به خدا و رسول خدا می شود و عملی است که خداوند و فرشتگان هم انجام می دهند. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. سوره احزاب آیه 56. 2. محفوف بودن دعاها به صلوات سبب اجابت آنها می شود. امام جعفر صادق علیه السلام می فرماید: من کانت له الی الله عز وجل حاجة فلیبدأ بالصلاة علی محمد و آله ثم یسأل حاجته ثم یختم بالصلاة علی محمد و آل محمد فإن الله عز وجل اکرم من ان یقبل الطرفین و یدع الوسط اذا کانت صلاة علی محمد و آل محمد لا تحجب عنه. هر کس از خداوند درخواستی دارد ابتدا بر محمد و خاندان او درود فرستد و سپس حاجتش را بخواهد و در پایان نیز بر محمد و خاندان او درود بفرستد. زیرا خداوند کریمتر از آن است که اول و آخر دعا را بپذیرد و دعای وسط آن را رها کند. وسائل الشیعه جلد 7 صفحه 95. 3. از راه‌های شناختن دعای ماسور همراه بودن آن با صلوات است. ذکر صلوات در دعاهای امام سجاد بیشتر از همه است و در دعاهای صحیفه سجادیه هم مدام ذکر صلوات تکرار می شود. زیرا امام سجاد در شرایط بسیار سخت و خفقان شدید آن زمان امکان نشر معارف دینی و دفاع از اندیشه ها و مبانی فکری مذهب اهل بیت علیه السلام را نداشتند و در قالب دعا سعی در دفاع از حریم اهل بیت داشتند و به همین جهت با ذکر مکرر صلوات مردم را به مقام و جایگاه مهم اهل بیت توجه می دادند. حالت غریق چگونه است؟ در ابتدای این دعا
به حالت غریق اشاره شده است. اللهم صل علی محمد و آل محمد الفلک الجاریه بالجج غامرة یأمن من رکبها و یغرق من ترکها. حالت غریق یعنی فردی که در اوج نیاز از همه تکیهگاه‌ها بریده شده است. حالت غریق مقدمه درک حضور خداوند و رسیدن به مقام اخلاص است. انسان مضطر که حالت غریق پیدا کرده به خدا متکی می شود و تنها کشتی نجات او اهل بیت علیهم السلام خواهند بود. شرط نجات و رسیدن به ساحل امن و سوار شدن بر کشتی نجات اهل بیت علیه السلام هم رسیدن به همان کمال معرفت و شناخت واقعی اهل بیت علیه السلام است. اگر ما به درستی مقام و جایگاه اهل بیت شناخته باشیم، می توانیم به نجات امیدوار باشیم. پس ما باید به حالت غریق برسیم، زیرا تا احساس نیاز نکنیم و خود را مستغنی ندانیم، این دستگیری اتفاق نمی افتد. با تکیه بر این تکیهگاه، عبور از همه فتنه‌ها و ابتلاعات ممکن است. البته ذات اقدس خداوند پناهگاه اصلی و ذاتی است، در حالی که دیگران پناهگاه ارضی و تبعی هستند و در پناه دادن به پناهجویان مظهر مأمن بودن ذات اقدس الهی شمرده می شوند. غیاث المستر المستکین. ائمه معصومین علیه السلام قوسی هستند که خداوند برای دستگیری مضطرین قرار داده است. برای گذراندن مراحل تکامل معنوی انسان مؤمن باید خود را فقیر بداند، زیرا کسی که ملتفت به این فقر مستمر خودش نیست، دنبال پناهگاهی هم نیست. ملجأ الهاربین. اگر برای انسان حرب حاصل شود، از شیطان و اهوای نفس خود به این ملجأ میرسد. عصمت المعتصمین. انسان باید در همه امور خود اهل اعتصام و توکل باشد، حتی در خودسازی و سلوک خود. اگر انسان به حالت اضطرار و هارب و مستکین و معتصمین برسد، معصومین علیه السلام را به عنوان کهف و غیاث و ملجأ و عصمت خواهد یافت. ماه شعبان و پاداش آن. خداوند این ماه را محفوف به رحمت و رضوان خودش قرار داده و اگر انسان اهل سیر در این ماه شد، پایانش رضوان الهی است. رضوان مقامی فوق همه مقامات بهشت است که بدون شفاعت و دستگیری اهل بیت علیه السلام به دست نمی آید. برای رسیدن به این مقام بالا باید تمسک کنیم به سنت حضرت و مستن به این سنت بشویم که در سایه این تمسک به شفاعت حضرت برسیم و این استنان به سنت موجب می شود که خود را در معرض رحمت این ماه قرار دهیم.